سلام، من اومدم سوپی خونه سوپی درست کنم. حالا اول میخوایم برنجش رو درست کنیم. این برنج سوپیه، گرده، دراز نیست. حالا برنج رو میریزیم توی قابلمه. ببین گرده. حالا 2 لیوان آب میریزیم توی برنج سوپی. بریزم. ریختم. حالا میدم به دستورم پلو پزم به پز. شما برام گاز رو روشن کنید و چی؟ سسش رو درست کنید. مراقب باشید. حالا قابلم رو بذار رو گاز، سرکه، شکر، نمک. این سرکه رو برنج رو بریز تو قابلم. میدونی کی اومد؟ حالا 2 تا قاشق شکر تو سرکه میریزیم. اوی ببخشید یه کوچولو نمک میدم دستیارم همش بزنه. حالا برنجممونم درست شده، سسمونم میریزیم توش. اوی این میدونی چیه؟ آقا کافه. میخواییم بازش کنیم. آقا کادر رو باز کردیم که بذاریم تو سوشی. اینم از کاداتون. میگوام سرخ کردیم برای بقیهش. یه دونه جالبک میذاریم اینجا. یه مچ برنج میذاریم روش. حالا برنج رو اینطوری پخت. پیچیدنش غلط داره. خیار میذاریم روی برنجمون. آووکادو میذاریم روی برنجمون. حالا سس چابانی میذاریم. بهم یاد بده. اینطوریه. حالا پنیر میذاریم روش. چقدر خوشگل. به به. میگو هم گذاشتیم. حالا وقت پیچوندن. گفتم بهتون سخت. سوشیمون درست شد. دستیارم ببرش. بچه ها دست نزنن به چاقو. سلام، ما داریم میریم تو آبا. حالا مثل مار چیدیمش تو کشتی. حالا یکم تخم ماهی میریزیم روش. آماده شد. دن. شما هم بیاین سوپی خونه سوپی بخوریم.